مثلا اگر من به عنوان مثال اساسم رو با تکنسین مکانیک بگیرم که توی ناکای شغلی هم هستش برای ویزای 189-190، بعد بخوام پوزیشن کاری مهندسی توی استرالیا بگیرم، به مشکلی میخورم یا نه؟ نه، هر کاری دلتون بخواد تو استرالیا، نه تنها مهندسی، شما تو استرالیا برین اصلا مغازه ذرت فروشی بزنین، کسی با شما کاری نداره، آزادین. اینطور. بعد شانس بحث ویزا شدن با رشته من چجوری هستش وضعیتش؟ من بیشتر هدفم رو 189 هست، اولویت که بتونم دائم رو بگیرم، بعد 190 هست، سمت 400 ها حداقل الان توی ذهنیتم نیستش که اون سمت برم. به چه دلیلی؟ چون اولویتم بحث دائم بودن اقامتم برام مهمه. نه متوجه شدم، دلیلشو میپرسم. به خاطر این موضوع که شرایط کاری حالا خودم و همسرم تو ایران جوریه که شاید بخوام یه تایم کوتاهی برم استرالیا که اقامتم ثبت بشه و یک دو سال دیگه ایران باشم، بعد برگردم برم استرالیا. خب با اقامت موقت این کارو نمیتونم انجام بدم طبیعتا. چرا نمیتونی؟ ذهنیت خودمه، اگر واقعا شدنی باشه که خوب هستم بحثی توش نیستش. خب همین دیگه، من برای همین اول مطمئن شیم، فکت رو پیدا کنیم، بعد رو اون فکت اپینین خودمون رو بذاریم، نظر خودمون بگیم حالا چون فکت رو میدونم حالا این کار رو میخوام بکنم. شما هنوز فکت رو ندونسته دارین تصمیم میبنید، یک اشتباهی داره شکل میگیره. خب ببین، اولا که هم ویزای 189 هم 190 و هم 491 همه ویزاهای 5 ساله، یعنی فرقش اینه که توی اقامت دائم حق ورود و خروج 5 سال دارین شما روی ویزا، توی ویزای موقت حق ویزای 5 سال دارین. یکم بحث تکنیکاله، بذار سادهش کنم. یه نفری 189 میگیره، 5 سال حق داره با اون ورود خروج کنه به استرالیا. توی این 5 سال اگه تو استرالیا موند 3 سالش رو میره برای سیتیزنشیپ اقدام میکنه، اگر نموند تموم میشه ویزاش از دست میده. درست. کسی که 189 190 هم همینه. 491 فقط این نکته رو داره که شما بعد 3 سال از 5 سال رو حتما باشین و کار کنین و زندگی کنین تا بتونین برای پیار اقدام کنین. خب حالا یه نفر ویزا میگیره 491 میگیره، میاد استرالیا، برمیگرده ایران، 2 سال تو ایران میمونه، بعد برمیگرده استرالیا، 3 سال بعدی رو تو استرالیا میمونه. این سناریو شدنیه. درست. پس ذهنیت من در مورد اشتباه بوده. شما 189 هم بگیرید، اگر نیاید 3 سال تو استرالیا بمونین، باز فایده نداره اون ویزا، یعنی ویزا رو از دست میدین بعد از 5 سال. حالا بخوام یکم برم تو جزئیات، کسی که 189-190 میگیره، اقامت دائم استرالیا رو میگیره، چند تا سناریو براش به وجود میاد. یک، 3 سال میاد میمونه تو اون 5 سالی که داره و میره برای سیتیزنشیپ، سناریو ایدئال. دو سال میمونه نصف ولی به 3 سال نمیرسه، یعنی با کوچکتر و بزرگ، یعنی بزرگتر مساوی 2 سال در استرالیا میمونه. این بهش یه آپشنی میدن که 5 سال بره تمدید کنه ویزاشو دوباره. حالت شماره 3، کمتر از 2 سال میمونه، کوچکتر مساوی 2 سال، مساوی که نه، کوچکتر از 2 سال میمونه تو استرالیا. تو اون حالت یه دونه آپشن 3 ماهه تا 1 ساله تمدید بهش میدن، کاملا به درد نمیخوره دیگه اون 3 ماهه تا 1 ساله. این میشه سه تا حالتی که ما به نوعی ویزای پی آر مون رو بخوایم تمدید کنیم. خلاصه مطلب اینه که شما اگه پی آر هم بگیرین، نیاین تو استرالیا و اکتیوش نکنین، نمونین تو استرالیا، پی آرتون از دست میدین، یعنی چندان فایده ای نداره اون پی آر، نمیشه تا ابد نگرش داشت اون پی آر. برای همین و این اصلا پوینتی نداره، این نکته که شما دارین میگین. نهایتا شما 2 سال میخواین تو ایران همچنان بمونین که 491 همون آپشن رو بهتون میده، شما بیاین یه ورود اولیه بزنین، برگردین ایران، 2 سال تو ایران بمونین، بعد بیاین باش دیگه بمونین تو استرالیا. اگه شما به من بگید که مثلا میگم من 491 نمیخوام بگیرم به این دلیل که با 491 نمیتونم بیام در مرکز شهر ملبورن زندگی کنم، بازم من چالشتون میکنم تو اون حالت. ولی میگم اوکی، یه نفر پسرموش خواهرش تو ملبورنه که تازه اونم میشه، مثلا شما 25 دقیقه برین فاصله بگیرین، میرین توی ریجنال ملبورن خونه میگیرین، خواهرتون هم تو ملبورن باشه، با هم رفت آمد میکنه، اونم قابل حله. ولی میگم باشه، حالا یه چالشی شما داری مطرح میکنی، ولی این که شما داری مطرح میکنی که اصلا چالشی نداره، با سه تا ویزا هم یه تصمیم باید گرفته بشه.
درست، خیلی ممنون. سوال دیگه ای که دارم اینه که در مورد بحث نامه سوابق کاری، من خودم حالا جدا از اینکه کار میکنم توی مجموعه ای، خودم هم شرکت دارم و اینکه حالا چون برای همسرم هم میخوام اقدام بکنم، ایشون هم رشتهشون حقوق هستش و وکیل دادگستری هستن، اینکه اگر من نامه های حالا سوابق کاری رو خصوصا برای همسرم حالا یا برای خودم از طرف شرکت خودم صادر بکنم، آیا تو بحث اسسمنت شده هست یا نه؟ ببین اگه بخوایم جوابش صفر کنیم، بله شدنی، ما محدودیتی نداریم که یه نفر نتونه برای همسرش نامه بگیره، ولی خب این باید درست انجام بشه که چالش ایجاد نکنه، به خاطر اینکه بالاخره ممکنه شک بیشتری ایجاد کنه یه نفر به همسر خودش نامه بده، ولی این نظر قانونی هیچ محدودیتی نداره. من نظر قانونی. و یه موضوع دیگه این که حالا اگر همسر من اپلیکنت اصلی نباشد، با توجه به که ایشون پسر عموشون هم توی استرالیا هست، آیا امکان امتیاز برای 491 و اینا رو 200 هست برای من یا نه؟ یا حتما باید ایشون نه. اصلی باشن؟ نه نه نه، هم به شما میخوره هم به همسر میخوره. ببین مشکل نداره از ما. ببین شما الان تیپتون رو که من برداشتم، خب حالا ممکنه خطا هم داشته باشم، ولی تیپتون محافظه کاره، یه خود وسواسی و ایناست دیگه. خب ببین من میخوام به شما بگم که الان شما از این محافظه کاری که دارین ایجاد میکنین، بعد یه تیپ دیگه هم هست، تصمیم گیری بر اساس داده های ناکافی هم دارین شما. حالا مثلا شما تو لابلای صحبتتون گفتین که برای همسرم هم میخوام برم اسس بگیرم، بعد من سوالم این چرا برای چی برای اسس بگیریم؟ برای بحث بالا بردن امتیازه. خب اصلا چرا امتیاز باید بالا ببریم؟ اینم برای میگه به همون بحث همون 189-190 بودن، چون من الان همینجوری حدودا امتیاز هم فهم کنم نزدیک بلوش 70 برسه، حداقل 70 تا 75. خب امتیاز ایشون رو بگیرم که خب متوجه نشون. نه ببین شما اگه اصرار دارین که میخواین یه جوری فکر کنین که حتما اشتباه باشه، من نمیتونم جلوشو بگیرم. نه، من این جلسه رو هستم به خاطری که اطلاعات هم رو اگه برداشت اشتباهی دارم این اصلاحش کنم. خب برداشت های اشتباه دارین 100%. همین دوباره ببین، مثلا ما الان تو رشته انجینیر منیجر، خب 2 هفته پیش درنامه داشتیم با 60 امتیاز 190. خب چه اصراری شما دارید که باید با 90 امتیاز وارد پروسه بشید؟ من اینو درک نمی کنم اصلا. میفهمم از کجا میاد این اصراره ها، از اون محافظه کاری تو میاد، ولی اشتباه است. ببین مسیر مهاجرت اینجوریه: 1 اسسمنت بدون نمره زبان، 2 پی تی 50، 3 ثبت امتیاز، 4 ببینیم شرایط چجوری پیش میره، 5 اگه دعوتنامه نگرفتم افزایش امتیاز. این مسیر مهاجرت، مسیر درست. شما اصرار دارین مسیر درست نرین، نمیشه کاری کرد. میدونی چه اتفاق میفته؟ شما تایم و پول از دست میدین، تایم و پول از دست میره، شانس از دست میره، اینا از دست میره تا شما خودتون رو ارضا کنید که آقا من دارم بر اساس مدل فکری خودم یه چیزی رو جلو میبرم. خب ببر، داری از دست میدی یه چیزایی رو، شما اصرار داری از دست بدی، کسی جلوتو نمیتونه بگیره. از این جلسه هم خدافظی میکنی، میری انجام میدی همون کاری که میخوای انجام میدی. من که نمیتونم جلو شما بگیرم، ولی اگه روش درست میخوای شما این نیست. روش درست اینه که 1 تصمیم بگیرم شروع کنم، 2 برم اسسمنت بگیرم، 3 برم پی تی 50 رو بهش اضافه کنم، 4 برم ثبت کنم. حالا اگر خواستم یه جاه طلبی اونجا بکنم، من مشکلی با اون جاه طلبی ندارم که شما بگی مثلا من یه کوچولو 491 رو شل کنم ببینم 190 چی، من مشکلی با اون ندارم. ولی الان نه، اصلا الان نیاز نیست باهاش بحث کنیم، بحث کنیم ولی اصلا نیاز نیست تصمیم گیری روش اتفاق بگیره، میریم جلو، اون تصمیم گیری رو جلو انجام میدیم. چه فرقی، شما جواب سوال منو بدید، شما جواب سوال منو بدید، چه فرقی بین اون شخصی میکنه که الان 2 هفته پیش با انجینیر منیجر با 60 امتیاز و پی تی 50 درنامه گرفته، و شما که الان همین امروز اون امتیاز رو داریم و درنامه نگرفتیم؟ چه فرقی بین شما و اون شخص هست؟ ببین هر دوی شما میخواییم مهاجرت به استرالیا کنیم. درست. خب دوتا آدم با هدفهای مشترکی، مهاجرت به استرالیا، من از اون میپرسم هدف چیه، میگم میخوام مهاجرت کنم استرالیا، از شما میپرسم میگه هدف مهاجرت به استرالیا، هدف مشترکه. بله. برمیگردیم به پتانسیل ها، پتانسیل شما و ایشون مشترک برابره، چه بسا پتانسیل شما بیشتر از اونه. حالا میایم تو نتیجه،
میگم که نتایج بررسی میکنه. اون حالا ویزاشو گرفته، شما هنوز شروع نکردید، چه تفاوتی بین شما وجود داره؟ من سوالم اینه. شاید هم بحثی که شما خودتون فهم بودید، شاید محافظه کاری من میخواستم با امتیاز والا بالا وارد پروسه بشم. الان من همین الان میدونم اگه برم پی تی رو بخوام بگیرم حداقل 50-55 میارم. من گذاشتم برم بتونم برسونم به پی تی 75-79 که فول امتیاز رو بگیرم. یعنی این همون موضوع که شاید شما فرمودید اول بحث محافظه کار بودنه، خب من رو خیلی عقب انداخته. حداقل الان صحبت شما خیلی دیده منو تغییر داد نسبت به این موضوع. شما ذهنیت هم این بود که بتونم با حد اکثر امتیاز وارد اول امتیازها رو جمع کنم بعد برم وارد پروسه بشم. اشتباه. ببین میگم دیگه، اینجوری بهش نگاه کن. ما همیشه من مهندس صنایع ام، من همیشه به خروجی نگاه میکنم. اول خروجی رو نگاه میکنم، بعد اینپوت رو نگاه میکنم. اول آوتپوت مهمه. الان اون ویزا گرفته، اون آدم ویزا گرفته، امروز دستش ویزاشه، شما هنوز استارت پروسه رو نزدی، امتیازهاتون با هم برابره، پوزیشناتون با هم مشترکه، دریماتون هم با هم مشترکه، دریم مهاجرت به استرالیا، پتانسیل برابر. اون نتیجه گرفته، شما نتیجه نگرفتی. خیلی واقعگرا به موضوع نگاه کنیم. چه فرقی بین شما و اون هست؟ من میگم بهتون فرقتون چیه. فرق شما با ایشون اونه که اون کمی رها میکنه و میسپره جایی که باید کارش انجام شه درست. من نمیگم منم اونجا، من نمیگم منم، اشتباه نکنید، من هستم، ولی به جز منم حتما کسای دیگه هم هستن. میسپره اونا تصمیم بگیرن براش. شما میگی آقا باید با مدل فکری خودم برم جلو. حالا ممکنه امروز من بتونم مدل فکری شما رو تغییر بدم، دارم تلاشم برای همین میکنم، ولی شما اینجوری فکر میکنی به ماجرا، شما اینجوری به ماجرا فکر میکنی، اسمارت فکر نمیکنی به ماجرا، یه کمی گیر میدی به ماجرا. این گیری هم که میدی تاوانش سه تا چیزه دیگه: زمان از دست میره، پول از دست میره و شانس از دست میره. این سه تا داره بعد دست میره. پول چجوری از دست میره؟ پول اینجوری از دست میره که اون الان ویزا گرفته، میاد استرالیا، شغلشو میگیره، دلاری شروع میکنه، درآمد میکنه، شما نیومدی استرالیا، داری پول از دست میدی اینجا. خیلی منطقی و واقع بینانه. اون اگه یک ماه الان بیاد استرالیا که میاد واقعتا کار میکنه، مینیمم $5,000 پول تو جیبشه. مینیمم، این که دارم میگم مینیممش ها. و خب $5,000 میذاره تو جیبش، تو مهاجرتش جلو افتاده، سیتیزنشیپش از شما سریعتر میشه، جا افتادنش تو استرالیا از شما سریعتر میشه، شانس‌های بیشتری از شما برمی‌داره. میدونی این زنجیروار همه چی پشت هم میاد. شما یه مسیری رو میری که، یعنی یه تصمیمی رو میزنی که پشتش یه اثر پروانه‌ای داره. اون تصمیم شما اثر پروانه‌ایش داره میکشه میره جلو. اینه که یه نقطه‌ای شما باید رها کنی، بگی آقا استوب تصمیم، هر چی با هر تاوانی که پشتش باشه میدم، هر ریسکی داشته باشه میپذیرم، تصمیم میگیرم. چون اگه نگیری اون تصمیم رو، ببین اینم بگم و بس رو ببنی. ببین من تو سمینار گفتم، آقای جیم رون میگه که 5 سال آینده شبیه 5 سال گذشته است، 5 سال آینده شبیه 5 سال گذشته است، مگر اینکه تصمیمی آن را تغییر دهد. خب خیلی جمله عمیقه. شما الان مثلا تصمیم به مهاجرت به استرالیا میخوای بگیری، اون تصمیمی که اون لحظه که میبندی با خودت تغییر ایجاد میکنه. چون اگه اون نبندی، 2 ماه تحقیق، 3 ماه تحقیق، 6 ماه تحقیق، 1 سال تحقیق، 2 سال تحقیق کمکی به ماجرای نمیکنه اصلا. ولی اونی که 2 روز فکر میکنه، روز سوم دسیژن رو میزنه، تغییر ایجاد میکنه، اون تغییر براش ایجاد میشه. یه ذره گیرای شما اینجا هست به نظر من. حالا بدیم دست شما، توپ تو زمین شما، بفرمایید. نه دیگه، سوال من رو کامل جواب دادید و خب من دیدم خیلی متفاوت بود صحبت شما، واقعا خب تغییر اساسی دادش روی موضوع. خب من حتی از زبانم رو شروع کردم و خب برام چیز میکنم الان با تفسیر شما باید یه برنامه‌ریزی بکنم، سری برم پی تی رو بدم و دنبال کارهای اسسمنت باشم، حالا با هر کدی که ممکن باشه، و از اون سختگیری و اون حساسیت ها کمش کنم و برم تو دل ماجرا. نهایت حالا به قول شما ببینیم جلوتر یک چیز کم اومد، حالا یه امتحان زبان دیگه، یه اسسمنت برای خانم، یه چیزی اضافه بکنیم که ببین اسمارت اینا شما، اینا نشونه های قویه ها، داریم میدیم. ببین سری فیکس کردیم، برگشتین و مدل درست کردیم. این خیلی خوبه. یعنی دقیقاً من نمیگم با من باشه، با تمام وجود، با کمال میل کمک میکنم هر جوری که بتونم، ولی با منم نباشه الان شما فیکس شد. اگه واقعا این چیزی که به من داری میگین در شما اتفاق افتاد، فیکس شد.